آیا شما میدونید دوستان عزیز که یک وقتای همین محتوایی که من و شما میبینیم در آسمون زمان دو تقسیم کرده شده بود. اگر شما در این گپ شما یگان شک شبهه داشته باشه این چیز نرمالیه، مثلا باید شما شک شبهه داشته باشین برای که به فکت دلیل اگر یگان کسی یگان چی بگه باید باور نکنید تو یگان فکت نداشته باشه. پرایل مقصد امروز ما در شما سه تا فکت دلیل میبیارم. یکمش قرآن، دومش حدیث، سومش ای ناسا شرکتی کیهانی آمریکایی. بود برای خود در کانال پادسنس کنید، لایک ابونین اجابه حضور بشینید ما ویدیو را سر میکنم. دلیل یکم سر میکنیم و همه دلیل ضعیف از شرکت ناسا. بعد دیگه فکت دلیل را میبیارم. مثلا یک از دانشمندان گیولوگ و انگلیس به نام داود موسی پیتکوک اظهار داشت که پیش از مسلمان شدنش دینهای گوناگون را میآموخت. یک دانشجوی مسلمان با او ترجمه قرآن کریم را توفیق کرد. در خانه وقتی که او قرآن را گشود اولین سوره که به چشمش افتاد این سوره القمر بود. آیه یکمش. او آیه را خواند و فکر کرد آیا چنین چیز امکان پذیر است؟ آیا ماه میتواند که به دو تقسیم شود و پس باز دوباره یک شود و کدام قدرت این را میتواند انجام دهد؟ این آیت او را وادار کرد که خواندن قرآن را قطع کند و به کارهای خودش مشغول شود. اما بعدا تلویزیونش گیران کرد و خواست کمی استراحت کند. در همین وقت در یکی از برنامه‌های تلویزیونی بریتانیایی بحث بین راوی برنامه و سه دانشمند از ناسا از ایالات متحده آمریکا رفته ایستاده بود. برنده آنها را برای خراجات بزرگ و پروازهای کیهانی تنقید میکرد، در حالی که در زمین بسیار مشکلات اجتماعی حل نشده باقی ماندند و آدمان گرسنه و نیازمند زیادند. نمایندگان ناسا این خراجات زیاد را به آن اساسناب میکردند که تکنولوژی‌هایی که در ساحه کیهان تهیه شده اند در بسیاری ساحه‌های زندگی ما نیز از جمله در طب، در صنعت و کشاورزی استفاده برده می‌شود. این مبلغ‌ها بهوده صرف نشده‌اند. تاکید می‌شد که این پروازهای کیهانی بر رشد تکنولوژی و پیشرفت مساعدت کردند. در جریان بحث پرواز اول به ماه یکی از لایحه‌های گرانبهاترین به شمار می‌رفت که صدها میلیارد دلار در آن صرف شده. ذکر گردید که راوی به حیرت گفت شما صدها میلیارد دلار را صرف کردین که رفته در همون محتاب بیرق امریکا را نصب کرده بیاین؟ جواب نماینده ناسا حیرت آور بود. نه، ما ساختار داخل ماه را آموختیم و کشف عجیبی کردیم. ماه زمانه به دو قسم جدا شده و سپس دوباره با هم پیوست شدند. راوی پرسید چطور شما این را فهمیدید؟ آمریکایی جواب داد در ماه انومالی پیدا کردیم که تمام پریمتر آن را احاطه میکند و سطح تا به عمیق محتاب میرسد. عالمان گیولوگ در این باره به ما فهماندند که تنها این در حالت ممکن است که ماه به دو قسم جدا شده باشد. فهمیدین برادران؟ در برنامه وقتی که بحث میروند همه آدمایی که در ناسا کار میکنن همین چیزا میفهمند و این بود فکت اولینش. انا میگذاریم به فکت دیمین. این از آیت قرآن میشود. سوره 54 آیت یکم. اینا میمونم عربیشم، میمونم پریودی روسیشم. چخیلی که فهمیدین حتی در قرآن هم درباره ده تقسیم شدن محتاب گفته شده. و میگذاریم فکت سیمین. این البته که حدیث صحیح مسلم تحت رقم 2800 می باشد. من میمونم هم عربیشه هم پریودشه روسیشه. مرحمت خانه خودتون با اگر باور نکنین با بکوین همون کتابا را هوی کنین در اینترنت ببینین. مثال یگان شناساتون پرسین اینا همش صحیح بودن، دستاویز نبودن و 100% باوری کامل قطعی گفتن ممکنه که محتاب کاغداتا در زمانهای پیغمبرمون تقسیم شده و دوباره پیوست شده. انا که پرستار کنه که یک جسم کیهانی به این قدر عظمت و بزرگیش دو تقسیم میشه و دوباره پیوست میشه. این از اون گواهی میدهد که برادران گرامی پیغمبرمون پیغمبری برحق بود، راستگو بود صلی الله علیه و سلم. و اگر هم خیلی معجزات شما مخلوق باشه، هم خیلی موضوع مخلوق باشه، من میتونم بسیار معجزات است که با فکت دلیل اثبات کرده در شما نشون دهم. اگر ویدیو مخلوق باشه لایک کامنت فراموش نکنید. تا ویدیو بعد در امان خدا.